یا آقا سخنرانی نمی‌کنه اون فوت می‌کرد. گفتن چه همچین اون گفت چونش گرم شه خیلی حرف میزنه. آدم که پاس سخنرانی میشه نه 20 دقیقه اول دل میده، قیافش طوریه. 20 دقیقه دوم خسته میشه، یه خود افت میکنه، قیافش همچین میشه. 20 دقیقه سوم دیگه حال نداره، قیافش همچین میشه. خدا میگه وقتی طرف نمیکشه بی پایین، خدا عقب نشینی میکنه تو قرآن. میگه علم الله ان فیکم ضعفا، خدا میدونه که حال ندارید، خفف الله. حالی که حال ندارید کوتاهیه. نماز حال نداری، قیامن پشت سر میگه و قعودن و علی جنوبهم، نمیتونی بشین، نمیتونی بخواب. یه خود بود کوتاه اومد. من نمیتونم حق شهدا رو بدم، نمیتونم حق مراجع و حق پدر و مادر بدم، حق همسر رو بدم، نمیتونم. میگه اگر نمیتونی لااقل مستطعتم. اتقوا الله حق تقاته، نمیتونی، اتقوا الله مستطعتم. حق تلاوته نمیدونی، فقر و ما تیسر. حق جهاده نمیتونی، اعد لهم مستطعتم. یا یعنی شما بهتر از این، یعنی جمهوری اسلامی رو بهتر از این نمیشه داداری که